من امروز قرار یک صرافی بهتون معرفی کنم که در ازای ثبت نام مهر هویت 2 دقیقه‌ای بیت کوین دریافت کنید. پس حتما ویدیو رو تا آخر تماشا کنید چون اثبات برداشت و نحوه برداشتش آخر ویدیو هست. سلام، خوش اومدید به یک ویدیو دیگه از چنل خودتون. جدیداً بیت پین یه جشنواره جدیدی داره که شما با احراز هویت و ثبت نام خیلی راحتش میتونید ازش 1500 ساتوشی بیت کوین یا 2000 ساتوشی بیت کوین دریافت کنید. من در این کانال آموزش های کسب درآمد دلار میذارم که شما بتونید با قیمت خیلی بالای دلار و تورم اقتصادی ایران یک درآمدی، حالا چه از پلتفرم های ایرانی چه از پلتفرم های غیر ایرانی، به دست بیارید. ما متاسفانه هیچ یک از شما ویدیو من رو لایک نمی کنید، سابسکرایب نمی کنید، کامنت نمیذارید و من رو حمایت نمی کنید تا حداقل انرژی بگیرم و بتونم ویدیوهای بیشتری واسه تون بذارم. همه اینها 10 ثانیه هم طول نمیکشه. ممنون که حمایتم کردید. خب بعد از اینکه حمایتم کردید و وارد لینکی که توی دیسکریپشن ویدیو و کامنت ها گذاشتم میشید، اول شما با سایتش روبرو میشید ولی از همونجا میتونید برنامه‌ش رو هم نصب بکنید. روی ورود کلیک میکنید. راستی اگر از قبل وارد این صرافی شدید و احراز هویتتون رو از قبل انجام دادید، جایزه بهتون تعلق نمیگیره و حتما باید جدیداً ثبت نام کرده باشید. روی ثبت نام میزنید، بعدش اینجا جیمیل یا شماره تلفنتون رو وارد میکنید و بعدش روی ثبت نام سبز رنگ دوباره کلیک میکنید. اگر با جیمیلتون وارد شدید یه کد واسه جیمیلتون ارسال میشه و اون کد رو در اون قسمتش وارد میکنید، یا اگه با شماره تلفنتون وارد شدید واسه اس تون یه کد ارسال میشه و از اونجا کد رو وارد میکنید. حالا روی آدمک سمت چپ گوشه بالا کلیک میکنید و روی ارتقاء عضویت، ارتقاء سطح کلیک میکنید و روی ارتقاء سطح کلیک میکنید و روی شروع احراز هویت پای دوباره ضربه میزنید. حالا اینجا آدرس جیمیلتون نشون میده که شما باید آدرس جیمیلتون رو وارد بکنید. نام خانوادگی، کد ملی، تاریخ تولدتون رو هم باید وارد این قسمت بکنید. باید بالای 18 سال باشید و اطلاعات بانکیتون باید مطابق نام خانوادگیتون باشه. احراز هویتتون رو که کامل انجام دادید میرید بیرون، روی مرکز جوایز کلیک میکنید و روی دریافت جایزه ضربه میزنید. راستی اگه میخواید 2000 ساتوشی دیگرش هم دریافت کنید باید بعد از احراز هویت سطح پایه احراز هویت سطح پیشرفته رو انجام بدید و یا از قسمت پلتفرمشون، معاملشون یا خرید آسان، یه خرید یا فروش انجام بدید. خب بعدش که انجام دادید دوباره روی مرکز جوایز کلیک میکنید و جایزتون رو دریافت میکنید. برای برداشت پولی که از احراز هویت دریافت کردید روی کیف پول کلیک میکنید و بعد روی تبدیل تهمانده به تومان میزنید. یک دکمه سبز رنگ اون پایین واسهتون در میاد، اون رو که بزنید بیت کوین هاتون به تومان تبدیل میشه. حالا من از قبل تبدیل کردم، میام بیرون، روی آیکون تومان باز کلیک میکنید و روی برداشت میزنید. روی درخواست برداشت وجه البته باید مقدار تعیین شده رو وارد کنید. حالا ما تا قرون آخر واردش میکنیم و بعد روی درخواست برداشت وجه کلیک میکنید. روی ادامه کلیک میکنید. دو تا کد واسه جیمیل و پیامکاتون ارسال میشه، اون دوتا رو وارد میکنید و روی ادامه باز کلیک میکنید. من ساعت 18:31 برداشت زدم، اسکرین شاتش رو توی صفحه واسهتون قرار میدم که کی واسم واریز شد.
ممنون که تا اینجای ویدیو رو تماشا کردید. اگر دوست دارید از یک سایت کسب درآمد کنید، بهتون پیشنهاد میدم ویدیوی کنار صفحه رو مشاهده کنید. دوستدار شما مستر دلار.